سلام دوستان عزیز. این کینوتئاتر وطن و این دومی وطن و اون روی صدبرگ و این گل‌های وطن و این گل‌های سه‌شنبه بخشش دوشنبه. این کینوتئاتر وطن از دوره سوئدی ایستاده است. راه ما دوستان عزیز اون طرف دانشگاه ملی تا ناسیونالنی بانک تاجیکستان. رو پروی ما دومی سیرنا و علیکای تا مجسمه اسماعیل سامانی. این طرف ما داریم یک خانه و این سکرانی استالوی را که دیده ایستاده در آشیانه 4 اتاژه وجود دارد. این از دوره کودکی ما است. ما با همین تاوم ها کلان شده ایم و اون طرف پارگماخر و استالوبیه های خیلی زیاد و این کودک لولا از دورش کودک لولا صورت چاپ کنی در همین اینجا است و اونجا مغازه ساختمانی. سلام علیکم. اینا دوستان عزیز چه دیده ایستاده اید. یعنی اینجا اکای دادخان میگویند. سلام. خودش نشسته زهر کرده ایستاده است. یعنی این خودداک گالریا خودداک خیلی خودداکای با مزه و اینش شاورمانی کوکاکولا. اینجا خودداکای با مزه و با لذت دارد و اینک مگافون صفا گالری پیزریا عزیز мужская одежда و این بینو که نام ندارد ولی یک مغازه دارد. مغازه خوراکواری واریس. این رو پروی ما سفارتخانه ترکیه. این دومی واریس یعنی که مغازه واریس برای که نام ندارد نامش را واریس مونده. اون طرف راه نگاه کنید چه ساختمان دوام داده ایستاده بودن. اینا تمام کردن و استقامت دادن. اینک با اینجا اسمایل یک دومین دیگر ساخته ایستادن و این چهارراهی گویم سفارتخانه ترکیه. اون طرف راه زیلونی بازار میبره و این دومی که اینجا میبینید سفید و سرخ چتاب این یک وقت کینوتئاتر ایام دوری سوئدی بود. اینک سفارتخانه ترکیه رو دیده ایستاده اید. نگاه کنید سوتافور سبز از ما ولی دختره پیاده‌گرد را اهمیت نمیدهد. اینک دوستان ما از همین طرفی دانشگاه ملی میرویم. از درون علیکه اگر همین بر دوستان وای است درختا نوار را پیشش را میگیرند. خیلی نواری بی‌معنی میشود. این خیابان رودکی 17 سفارتخانه ترکیه یعنی که اینجا خیابان رودکی حساب می شود. نوچه گفتم بینای سفید و کرشنوی رو میبینید. یا وقت کینوتئاتر ایام بود. اینا این ها حساب میکنیم. این دوستان عزیز دانشگاه ملی تاجیکستان. کسی همین دانشگاه در خوندگی و نوار رو دیده ایستاده است لایک رو فراموش نکنید. شوخی کردم. یکم برده حیاتم لایک گفتم یکی خودتون میدونه اختیار در دست شماست. این رو دانشگاه ملی تاجیکستان دوستان عزیز نگاه با عکس محترم جناب عالی امام علی رحمان. رو پروی ما رو پروی دانشگاه ملی کاخی اتفاقهای کسبه باشد. بله بینای کاخی اتفاقی کسبه. دیده دوستان دانشگاه ملی را. اون طرف راه کینوتئاتر وطن و صدبرگ. این بینای سرخم از با شما میگویم چیست. من از
خورجی هم نمیدونم چیست، یک بار اون پیشش رفته خواندن لازم است. نگاه کنید سخنهای محترم امام علی رحمان. عالمان و دانشمندان در جامعه باید همیشه پیش صف و پیشهنگ و بنیادکار باشند، زیرا هیچ کار بدون نظری یک علم و دانش جامعه عمل نمیکند. امام علی رحمان. آفرین. بینایی که رو پروی ما دیده ایستاده ایم دوستان عزیز، نویا وزارتی صناعت از تا دامی کبوت هم میریم و اوش هم نفهمونم چیست. نگاه کنید مادران تازگی شهر رو در خدمت شهر هستن. اینک دوستان این رو ما گفتیم این بنا چیست؟ در بری دانشگاه ملی، این بنای دو آشیانه اکادمیای ملی علمهای تاجیکستان، اینستیتوت زبان و ادبیات به نام رودکی با عکس جناب عالی محترم امام علی رحمان. انا دوستان فهمیده چیست اینجا؟ بینای سازدیده سایت، بینای ساز بانک ملی تاجیکستان است. این چی؟ اکادمی علمهای کشاورزی تاجیکستان، تاجیکسکی اکادمی сельскохозяйственных نауک. آفرین. و در این طرفش این بوده است در این بینای دو آشیانه دوره سوویتی. نگاه کنید چقدر بچه زیبا کردن. مهنت های مادرانی که در اونجا گوش مانده ایستادن قدر کردن لازم است. کبودیزا رو پایمال نباید کرد، یعنی رو همیشه در یاد بینید. این بینای سازی که شما در بری این میبینید علم های کشاورزی، این بینا سالی 1949 ساخته شده است. اول نمیدونم چی بود ولی حاجی بانک ملی تاجیکستان اینک ما از پیاده گردی گسنیتسای وحش وجود داریم. این بینای کبوتی که میبینید بینا مهمان خانه وحش است اینک، و اون بینای سفید اپرا و بالت با نام صدرالدین عینی. این بینا گفتیم چی؟ بینای بانک ملی تاجیکستان. با خودتون میخوانید. آفرین. چقدر بینا رو رنگش اول سرخ بود، اینک سبزی تاریک کردن خیلی زیبا شده است. بانک ملی تاجیکستان با عکس محترم جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، حامی کنستیتوسیا و قانون ها، حقوق و آزادی های انسان و شهروند. نگاه کنید. آفرین. این کوچه خیابان رودکی، نه دوستان بینای سفید رو دیده ای شده. اون بینا اپرا و بالت. نه این طرف راهی سامانیون میشود و این طرف چخل دیده سید در بری بانک ملی تاجیکستان راه به سوی تانکا و وزارت کارهای داخلی شهری و دانشگاه تکنیکی تاجیکستان با نام اکادمیک MS آسیمی. این بینای سازی که میبینید دوستان عزیز، این بینا وزارت عدلیه تاجیکستان است و این ماشینا از طرف تانکا یعنی که دانشگاه تکنیکی تاجیکستان آمده ایستاده است. این سه راه دویم میشود.
ای دوستان به همین نوار امروزه به اتمام رسیده است. به شما موفقیت، سربلندی، نوارهای نو را انتظار باشه. به شما موفقیت.